هوا سرد بود و بوی نیهای خیس هورالهویزه توی باد پخش شده بود. آسمون شب صاف و بی حرف بالای سر نیروها کش اومده. صدای قایق‌های کوچیک که آروم روی آب می‌لغزیدن از همه جا به گوش می‌رسید. فرمانده ها یکی یکی مشغول جمع کردن آخرین گزارش‌ها بودن. توی یکی از سنگرهای قرارگاه نصرت، جوانی با موهای کوتاه و نگاه تیز روی نقشه‌های خیس از رطوبت خم شده بود. علی هاشمی، کسی که از سالها قبل تا همین لحظه هور رو خونه دوم خودش کرده. اون از هر آبراه، هر نیزار، هر گذرگاه پنهان و حتی عمق گلولای کف هور خبر داشت. برای همین وقتی عملیات بدر در حال طراحی بود، همه نگاهشون رو بود. چون بدر عملیات ساده‌ای نبود. باید 10,000 نیرو از دل آب و نیزار عبور می‌کردن و خودشون رو به دجله می‌رسوندن. جایی که ارتش عراق از اون با تمام توانش دفاع می‌کرد. بعد از عملیات خیبر توی سال 1362 ایران تونست جزایر مجنون تصرف کنه و بخشی از هورالهویزه رو در اختیار بگیره. اما توی خیبر هدف اصلی، یعنی رسیدن به جاده استراتژیک العمار بصره، عملی نشد. جاده‌ای که یکی از مهمترین خطوط تدارکاتی ارتش عراق. 1 سال بعد از خیبر جبهه توی این منطقه تقریبا ثابت بود، ولی ایران میدونست تا زمانی که این جاده دست عراق باشه هر عملیات آبی خاکی محکوم به محدودیته. از طرف دیگه عراق نیروهای زیادی رو توی جنوب و غرب درگیر کرده بود و بخشی از تمرکز خودش رو هم روی جنگ شهرها و مناطق دیگه گذاشت. سپاه توی همون دوره به این نتیجه رسید که تنها منطقه‌ای که میتونه امکان غافلگیری داشته باشه هوره. تنها کسی که هور رو کامل میشناسه و میتونه مسیر عبور فراهم کنه قرارگاه نصرت و البته علی هاشمیه و اگر بشه به دجله رسید میشه خطوط عراق رو در عمق شکست و پشتیبانی دشمن مختل کرد. بنابراین عملیات بدر طراحی شد تا با عبور از هور با محورهای متعدد و رسیدن به شرق رود دجله جاده العمار بصره رو قطع یا تهدید کنه. البته این یه پیروزی بزرگ هم به حساب می اومد و میتونست جبهه رو توی منطقه هور از یک سکون 1 ساله خارج کنه و همه اینا هم باید با استفاده از تجربه سخت خیبر و به کارگیری دقیق تر شناسایی های قرارگاه نصرت به دست بیاد. اما این بار دشمن آماده تر از خیبر بود، ولی ایران هم تجربه بیشتری داشت و توی مرکز این تجربه ها علی هاشمی و تیم شناساییش بودن که نقشه دقیق هور رو داشتن. شب عملیات نیروها توی سکوت روی قایقا نشستن. صدای نفسها حتی از صدای آب هم کمتر بود. توی تاریکی فقط نوک بی صدای پاروها رو می‌شدید. علی هاشمی نزدیک اسکله خاکی ایستاده بود و هر قایقی که رد می‌شد یه نگاه سریع به چهره نیروها مینداخت. برای اون این آبا غریبه نبودن. بارها از همین مسیرها توی سکوت شناسایی کرده بود. دقیق میدونست از کدوم مسیر باید رفت تا دشمن متوجه نشه. اون شبای زیادی رو با چند نفر شناسایی روی قایقای کوچیک گذرونده بود تا مسیرها رو برای روز عملیات پیدا کنه. یکی از فرمانده‌ها با نگرانی پرسید: علی، مطمئنی از این محور رد میشیم؟ هاشمی بدون مکث گفت: آره. 2 کانال عراق اینجا رو کور میدونن، فکر نمی‌کنن بشه از اینجا گذشت. همین برتری ماست. این همون نقطه‌ای بود که قرارگاه نصرت و تجربه هاشمی وزن اصلی عملیات رو روی دوششون گرفتن. وقتی اولین دسته‌ها وارد هور شدن، آب مثل شیشه سیاه زیر قایق‌ها موج می‌خورد. توی چند نقطه نیزارها اونقدر بلند بودن که نیروها باید خم می‌شدن تا سرشون به ساقه‌های خشک نخوره. توی مسیرهایی هم که هاشمی علامت گذاری کرده بود، قایق‌ها مثل دونه‌های تسبیح پشت سر هم حرکت می‌کردن. یکم اون طرفتر اگر قایق منحرف می‌شد، احتمال گیر کردن توی گل عمیق یا حتی دیده شدن توسط دشمن وجود داشت. هر جا خطری بود، یکی از شناسایی‌های نصرت توی جلو حرکت می‌کرد
و با علامت دست مسیر رو تصحیح کرد. اینها همون معبرهایی بودند که هاشمی ماه‌ها براشون زحمت کشیده بود. تا قبل از رسیدن به شرق دجله همه چیز تقریباً طبق نقشه پیش رفت. نیروها آروم و بدون درگیری جلو رفتن و تا ساعات اول عراق هنوز به طور جدی متوجه عمق عملیات نشده. حالا وقتشه که این پست رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی ما رو هم از دست ندید. با روشن شدن تدریجی هوا آتیش دشمن شروع شد. صدای سوت گلوله‌های توپخونه مثل بریدن هوا با اره بود. خاک و آب با هم به هوا می‌رفتن. توی یکی از محورهای اصلی نیروها تونستن خودشون رو به خاکریزهای ابتدایی عراق برسونن. حتی بعضیا تا لب دجله هم پیش رفتن. این دقیقاً همون جایی بود که طرح عملیات می‌خواست. اما رسیدن به هدف فقط نصف کار بود. به محض اینکه عراق فهمید ایران واقعاً قصد داره به دجله برسه، نیروهای زیادی رو از جنوب و شمال منتقل کرد. تانک‌ها، نفربرها و گروه‌های زیادی از گارد ریاست جمهوری شروع به ضد حمله کردند. توی سنگر فرماندهی بیسیم‌ها پشت سر هم روشن و خاموش می‌شدن. گزارش‌ها می‌گفتند محور سمت راست زیر آتش سنگینه. نیاز به مهمات داریم. قایق‌ها دیر رسیدن. و توی این فشارها نقش علی هاشمی دوباره حیاتی شد. اون باید مسیر عبور نیروهای کمکی، مهمات و تخلیه مجروح‌ها رو از دل آبراه‌هایی حفظ می‌کرد که حالا زیر آتش مستقیم بودن. اگر این مسیرها بسته می‌شدن، نیروهای خط مقدم عملاً توی محاصره می‌افتادن. هاشمی روی بیسیم با دقت و سرعت دستور میداد محور سوم از کانال باریک عبور کنه. اون طرفا هنوز عراق نبسته. قایق‌ها فاصله رو زیاد کنن. آتش توپخونه احتمالاً روی نقطه نشونه رفته. تدارکات از مسیر فرعی بیان. اصلی زیر دید مستقیمه. تسلطش روی هور باعث شده بود حتی وسط آتش سنگینم بتونه مسیرهای کم خطر رو مشخص کنه. ظهر روز دوم عملیات شرایط سخت‌تر شد. عراق از زمین سفت پشت دجله پشتیبانی داشت. توپخونه سنگین از سمت غرب رودخونه آتش می‌ریخت. هواپیماها هم مدام بالای سر نیروها میچرخیدن. توی بعضی نقطه‌ها نیروهای ایرانی مجبور شدن تا عقب نشینی کنن تا آتش هوایی توپخونه کمتر بشه، اما باز هم تلاش می‌کردن مواضع گرفته شده را حفظ کنن. علی هاشمی با قایق به چند محور مختلف سر زد برای اینکه مطمئن بشه مسیرها هنوز بازن و تدارکاتی میتونه برسه. توی یکی از این رفت و آمدا قایقش نزدیک بود حتی زیر تیر مستقیم هم قرار بگیره، اما عقب نرفت، چون اگر اون مسیرها رو رها می‌کرد همه چیز به هم می‌ریخت. همین نظم و مدیریت بود که باعث شد خیلی از یگان‌ها بتونن از هور خارج بشن و یا توی نقاطی هم مقاومت کنن بدون اینکه محاصره یا نابود بشن. بعد از چند روز حجم ضد حمله های عراق اونقدر زیاد شد که ادامه پیشروی غیر ممکن بود. بخشی از نیروها به جزایر مجنون و مناطق جنوبی برگشتن و بخشی هم توی یه سری نقاط پدافند ایجاد کردن. عملیات بدر به هدف اصلیش یعنی قطع جاده العماره بصره نرسید، اما نفوذ عمیق و گسترده توی هور و فشار سنگین روی خطوط دفاعی عراق باعث شد عراق مجبور بشه نیروهای زیادی رو توی این منطقه نگه داره و برنامه‌هاشو کامل تغییر بده. توی این بین نقش علی هاشمی کاملا برجسته بود. مسیرهای عبور عملیات بدر رو اون و یگانه‌های قرارگاه نصرت پیدا کرده بودن. طرح آبی خاکی عملیات بدون شناسایی‌های اون امکان پذیر نبود. توی اوج درگیری مسیرهای تدارکاتی رو زیر آتش مدیریت کرد. جلوی محاصره شدن محورهای مختلف رو گرفت و مهمتر از همه کاری کرد نیروها توی هور سردرگم نشن، چیزی که عراق روی اون حساب ویژه‌ای باز کرد. بعدا یکی از فرمانده‌ها گفت اگر نقشه‌های هاشمی و شناسایی‌های چند ماهش نبود، بدر از همون شب اول متوقف می‌شد. علی هاشمی رو میشه مظلوم‌ترین و گمنام‌ترین فرمانده جنگ است. درسته که عملیات بدر نتونست به هدف اصلیش یعنی قطع جاده العماره بصره برسه، اما تونست بخش زیادی از نیروهای عراقی رو
به هور بکشونه و اونجا مستقر کنه تا فشار از روی جبهه جنوب برداشته بشه و راه برای عملیات‌هایی مثل ولفجر 8 باز بشه. بهتون پیشنهاد میکنم حتما ویدیوی ما در مورد عملیات ولفجر 8 رو